زبان گله خیلی زیاده، خیلی زیاد هست. گله از اهل بیت، گله از خدا. خدا میگه بابا صدها و هزاران چیز بهت دادم نمیبینی، یه چیزی که بهت ندادم که اگه پشت پردهشو خبر داشته باشی که بدونی برای چی بهت ندادم، میگی خدای ممنونتم. همون یه چیزو به من گیر میدی و با من دعواداری میکنی. اون چیزی که بهت دادم و قدردانی بکن. یه بنده خدای اومد پیش امام رضا، این روایت رو خیلی گوش بدید، خیلی روایت قشنگی هست. اومد پیش امام رضا علیه السلام، گفت آقا من فقیرم، اگه میشه کمکی به من بدید. امام رضا یه سینی انگور جلوش بود، یه شاخه انگور برداشت بهش تعارف کرد. گفت آقا انگور چه به کارم میاد، شکم زن و بچه‌م گرسنه است. این انگور رو گذاشت تو سینی. یه چند لحظه گذشت، یه بنده خدای دیگه وارد اتاق شد، یه سلامی به امام رضا کرد. حضرت یه دونه انگور بهش داد، برق خوشحالی تو چشمش جهید. گفت آقا ممنونتم، ممنونتم، من دلم تنگ شده بود اومده بودم شما رو ببینم، شما چقدر کریمی. حضرت یه شاخه انگور بهش داد. گفت آقا همون دونه بسه، میرم توی کاسه توی ظرف آب میچکونم، همه فامیل و اطرافیانم از او بخورن متبرک بشن. شما چقدر بزرگوارید. حضرت سینی انگور رو بهش داد. گفت آقا من زبان تشکر ندارم، زبانم لال، من فقط اومدم شما رو ببینم، شما اینجوری کرامت داری میکنی. حضرت فرمود یه چیزی بیارید بخوام بنویسم. فرمود باغ انگورم رو بهش دادم، این باغ که انگورام مال اوناست بهت دادم. گفت آقا من زبانم لاله نمیتونم تشکر. حضرت فرمود و زمینهای اطرافشونایی که مال منه بهت دادم. اون بنده خدایی که اون اول اومده بود نشسته بود، یه مرتبه برآشفته شد که آقا این چه وضعیه، من فقیر بودم، این فقط دلش تنگ شده بود اومده بود شما رو ببینه، شما هی به این دادی، هی بهش دادی. حضرت زیر اون نوشته‌ای که باغ رو بخشیده بود نوشت لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. من اون اول یه شاخه انگور بهت دادم قدردانی نکردی، به این یه دونه انگور دادم قدردانی کرد. و رسم خدا این هست که اگر کسی قدردانش باشه بیشتر بکنه. من خواستم به سنت خدا عمل بکنم، هی زیاد کردم، هی بیشترش کردم، هی بیشترش کردم. خداوند متعال اینجوری هستش، اگه قدردان باشی، اگه شاکر باشی، چیزی کم نمیگذره برام.